سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشه. اولین شکوفه هم معلوم شد گردن. غذایی بسیار خوشمزه و لذیذ. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشه. قصد دارم همراه با ابوالفضل به منطقه جنوبی کشور یعنی استان خوزستان برم و از طبیعت و جاذبه‌های گردشگری اون فیلم برداری کنم و شما دوستان عزیز نشون بدم. امیدوارم که همچنان از این کانال حمایت کنید و برای اینکه ایران واقعی رو سایر افراد ببینند ویدیو رو به اشتراک بگذارید و شاید در سایر کانال ها این ویدیو و این کانال رو تبلیغ کنید. ممنونم ازتون و امیدوارم تا پایان ویدیو با من همراه باشید. متوجه شدیم که چادر یه ذره پاره شده، به خاطر همین بردیمش پیش یک چادر دوزی تا اینو ترمیمش کنیم. Böyle bir dem doktu şimdi. Ayağını. Teşekkür ederim. Bakarsın. Çeyirini. Moş kardeş. Moş? Ha, moş kardeş. Abi gidecek. Yani yazın. Nasıl? Misafirler. Every all be every? You can be every?
خب یه همسی رو این چسب زیر نره و شما کمک هم کنید که چسب فعلا زیر نره اونم بگه اقتصاد دار نه ای دو بزن یعنی دیگه کارتون چسبش به نظره؟ کارتون هم چسب فوقش یه چسب رازیه کنیسه بود نه رازی نیست خب سنگ چسب خب چیز واسه باشه چیز مونه ها؟ تو نی؟ نه تو به اون نرمه بیا نرمه چون مخصوص باشه استفاده کنیم خب اندازش میدیم بلاست چی کن نه Hi, is there anything I can do for you? بذاریم یه چیزی نبزنیم خب ما یه چی بگیریم یا تا بیرنش خب نه خوابه که گفتن انجام بریم بکن خب چه چسبیه اسمش رو بزنم بگه بریم انجام خب شماش خورده تو دیگه خوش اومد جانسی تو دیگه خوش اومد Jo, Rezi? Jo. Ja, kann ich gar nicht ganz drauf, ja? Wenn das mal sagt. Tabii gotow. Tabii gotow. Będzie czas, tenis, nie widzisz? یه سال خوش بگیم راست سلام شما چلند و بورم چطوره؟ نظرت چطورش؟ خب یه انگشت تو بلش کن اصلا کارتونو بردار کارتونه بلش کارتونه یه بریم زیر و بود تو خاکی سالم اینا رو شما زیاد بریسی باشه خب پس ما یه لحظه داشته باش همینطوری تصیب بکنیم یه هم که ایره بره خب که ما بیاریم میستر ها یعنی یه راحت بحثه نه؟ اساسا همین رو قطعش کنم مثلا لبه همین قطعش کنم نه همین سر همین لبه همین قطعش کنم بوار بهتره با هر دو کدا خود بدی خود دونی بهتره خود جمعوی هست که راه جمعوی زیادت نکنه این برگرده به نظرم بهتره برگرده بهتره درسته؟ برگرده بهتره بعد ورساینش یه هم داشته بود خب یه لحظه سب کن هم ازش رو دیگه ترمیم کردیم اینجا و اینجا
این رو باید قشنگ بچسبیم. ابا ایران شخصا اولین شکوفه هم معلوم شد. گل داده اون زمان واقعا قشنگ و زیبا میشه وقتی که گل بده. فکر کنم اینا زردن اینا قرمز. اینم باید که هر روز به برگاش آب اسپری کنیم. اوکی شد. رفتم همون یه دوشی گرفتم و حالا اومدیم داخل همون بازارچه‌ای که واسه یه خرید و فروش وسایل عید نوروز راه اندازی کردن بشه و حالا مقداری وسیله مورد نیاز برای سفرمون خریداری. واقعا هم موهای زیادی دارم. خودمون چش نزنم. از ابراز بفرمایید. اون دو تا موه چی نمیخوام. موه چی با بالی نمیخوام. خب چاکرتی یاد کوره هم بیندی نه والا آتیشگاه کابل. حالا ساری خوب عزیزم چی کنی؟ حالا شو برنی خوبه یه چیزه من یه کانالی یه 10-20 تا فیلم نه 10 تا فیلم تا الان یه سیلی و چرش که منه روندمون چطوره با کو رفتن؟ او چه بیره؟ ها؟ نه اسمه سروش یه زروش سمه
امیر چند دقیقه بمونید. کفیشون رو میداره میکنه این تاچه خوش کنه. نه چفی نداره. یو با یو خیلی این شکل چند قبلش اصلا فریب به قضا یه مزاجی رو به خدا نباید خورد. تو قرآن با تایپ بهتری همین الان خود تایپ عجیب بسن؟ بخش زن خود عزیزی بخش میشه گو یه چند روز چی میمون فقط بیومسی چیزهای مهم ترتیبم داریم. حالا ابوالفضل واقعا داره زحمت میکشه و به هم خیلی کمک کرده در این مدت. همیشه هوامو داشته و حتی توی کارهای خونه کمک هم کرده و از این بابت ازش ممنونم. و چون ماشین لباسی رو فعلا لوله کشی نچرده مجبورم فعلا با دست لباسامو بشورم. تایدانم ریختم داخل این بابا در خسته و بیره بشون کخمی هم شروع لباسا رو دوشونیم واسه یک سفر چند روزه به سمت جنوب کشور که اکثر اشایر واقعی اونجا زندگی میکنن. من داشتم لباسا رو میشستم حالا ابوالفضل در حال تمیز کردن آشپزخونه بود و واقعا دمش گرم. ابوالفضل دست در نکن. بخش عزیزو. همیشه واقعا ما همون چی که شرمنده تون بخوره. Sta abbiamo come c'è posto. حالا قبل از سفر ما چیکار کنیم؟ خونه رو تمیز کنیم اگر خدایی نکرده اتفاقی واسم افتاد نگن بعد از مردنم بگن چقدر کثیف بود. ابوالفضل نه؟ آره به خدا زشته. مردم ایران بعد مردن خیلی حرفا میزنن پشت مرده. برقص ابوالفضل باش برقص همزمان شعرریزی برقص
Grazie, grazie, correva da sera con نه این نه باتی میگه با چشم ما بشوش قشنگ؟ نه پیتزا کنه بردم کنم تا موچه تا بردارم کنه خوشش اساسا نبودی من نگاه یه شیشه پاکی دارو قشنگ سرپنو اپاوه این séance ماشیه رو که باش استفاده کنیم اون ماشی برام ماشی بدبختی نبردمش تا آدم ماشی یا آمده Aceso? جفتم میخواد دوست پسر قدیره خب تمام دست دادن نکن عزیزم تمیز شو حالا من برم سراغ بقیه لباسا
ما زیرتر ماشین بازشون بود مکاره بود. طور نی به نظر اون سی اولین باش راستی شما نه؟ خب؟ آه نه به یه قرآن سی اولین باره نه خدا. بس لباس یا بالم بشو. بسین چند تا اون بود. اینقدر ما سرمون امروز شلوغ بود، مخصوصا امشب که وقت نکردیم حتی شامی درست کنیم. برای همین میخوایم الان چه ساعت 1:30 شبه بریم بیرون ببینیم رستوران یا فسفوتی باز هستش یا نه که اونجا بتونیم شام بخوریم. و فردا انشالله ساعت 9 یا 10 به سمت جنوب کشور حرکت میکنیم. بگین هوا تمیز گردد من سیمه با 200 دایره بریم سیکن باشی نه الان یه باز اما بمشی یه باز که این غذا رو هم قبلا بهتون نشون دادم. اول باید اونا رو با این آب مخلوط کنیم و سپس اول از نشون بده. به قول ما دورا باید تلیتش کنیم. تلیت مخلوط نه؟ این هم بگم این غذا چربی خیلی زیادی داره. یه مخزونی داخل فروشگاه دیگه می‌خواستم بسونم خیلی خوب برداشتم می‌ریم سونم کسی خوبه سی خوبه؟ اما شریف شهرش یا همه استفاده بفرمایید هیچ غذایی بسیار خوشمزه ولی لذیذ. لذیذ. مغزش نمیگیم خراب کنیم الان هم ما سرباز معلم هم مغزش به او دربی به او دیگه دربی. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. راستش امروز از دادگاه با من تماس گرفتن تا در مورد یک قضیه مهم باتون صحبت کنم. این که چرا دولت جلوی این کانال های عشایی رو نمیگیره. شاید دلایلی رو که من میخوام بگم به نفع خود دادگاه یا دولت نباشه، ولی خب من وظیفه دارم اطلاعات بیشتری درباره این کار به شما دوستان عزیز بدم. شاید مهمترین دلیل واسه عدم مسدود کردن این کانال ها وارد کردن ارز به کشور باشه و دلایل بعدی که میخوام ازتون بگم اینه که دولت
اولویت‌های بسیار زیادتری نسبت به مسدود کردن این کانال ها داره. همونطور که میدونید ایران در چند سال اخیر دچار بحران های اقتصادی و جنگی بسیار زیادی شده و حتی چند درگیری موشکی و پهپادی با اسرائیل داشته و به غیر از این کشور آمریکا هم تهدیدهایی علیه کشور ایران و جمهوری اسلامی ایران داشته. به خاطر همین تمرکز اون دولت بیشتر سمت این مسائل هستش و چیزهای دلایلی که هم میخوام واسهتون بگم: نبود نظارت کافی بر فضای مجازی. دولت ایران با چالش‌های زیادی در کنترل محتوای اینترنت مواجه است و تمرکز اصلی آن بر مسائل سیاسی و امنیتی گسترده تر است. در نتیجه کانال‌های که خودشون رو به عنوان اشاعری معرفی کردن ممکن است اولویت‌های پایین‌تری داشته باشند و این چه دلیل مهم دیگری که میتونه داشته باشه این است که ذهن و فکر مردم منطقه رو درگیر این کانال ها کنه به جای اینکه با هم دیگه درگیر بشن. همونطور که گفتن قبل از اینکه یوتیوب در این منطقه فعال بشه درگیری ها واقعا بسیار زیاد بود و حتی از استان، مرکز استان یعنی شهر کرد و حتی پایتخت و استانهای همجوار برای پایان دادن این درگیری ها نیرو اعزام می کردن. ولی الان که یوتیوب اومده شدت این درگیری ها به شدت پایین اومده. ولی خب به نظر من این یک آرامش قبل از طوفان هستش و میدونم و مطمئن هستم درآمدی که از طریق یوتیوب به دست میاد باعث میشه غرور آدم رو بگیره و کارهایی رو انجام بده که جبران پذیر نیست. متاسفانه مردم منطقه فکر میکنن همه چیز رو میشه با پول به دست آورد یا جبران کرد. مثلا اگر داخل یک کانال یوتیوب من دیدم که گفت لطفاً ویدیوهای ما رو نگاه کنید تا بتوانیم دیه کسانی را که به ما ضربه زدن رو بپردازیم. یعنی اگر پول کافی به دست بیارن مطمئناً کارهای بسیار ناشایستی رو انجام میدن. دلیل بعدیش سوء استفاده از فضای مجازی برای کنترل اجتماعی هستش. برخی نهادها ممکن است اجازه فعالیت این کانال‌ها را بدهند تا تحریکات این مردمان را رصد کرده یا حتی افکار عمومی را به سمت خاصی هدایت کنند. و دلیل بعدیش هم میتونه باشه ترس از واکنش کسانی که کانال دارند. برخورد مستقیم با این کانال ها ممکن است باعث اعتراضات و حساسیت در بین مردم منطقه شود، به ویژه اگر برخی از این کانال ها نفوذ و حمایت محلی داشته باشند. دلیل بعدی وجود تضاد منافع در نهادهای داخلی هستش. برخی نهادهای حکومتی یا محلی ممکن است خودشان از این کانال ها بهره برداری کنند و به همین دلیل تمایلی به حذف آن نداشته باشند. این دلیل واقعا صدق میکنه، چون کسانی هستند که در سطح منطقه
پست ها و سمت های بسیار مهمی رو دارن، ولی خب درگیر این کانال های اشایری شدن و از این طریق خودشون هم کسب درآمد میکنن و همین باعث شده که نشه به صورت قوی با این کانال ها برخورد شد. دلیل بعدی همونطور که گفتم تمرکز بر تهدیدهای بزرگتر هستش. دولت معمولا انرژی و منابع خود را صرف تهدیدات امنیتی و سیاسی کلانتر می کند، مانند گروه های مخالف، تحریم ها یا ناآرامی های شهری. کانال های اشاری شاید در این اولویت بندی جایی نداشته باشند. دلیل بعدی عدم هماهنگی بین نهادهای مسئول هستش. چندین سازمان و نهاد مختلف مانند پلیس فتا، وزارت اطلاعات و سازمانهای محلی ممکن است درگیر این موضوع باشند، اما هماهنگی لازم بین آنها وجود نداشته باشد. این باعث می شود اقدام جدی صورت نگیرد. دلیل بعدی نگاه ابزاری به این کانال ها هستش. برخی از این کانال ها ممکن است به طور غیر مستقیم به نفع سیاست های برخی نهادها عمل کنند، مثل همون چیزی که بهتون گفتم، اینکه از طریق این کانال ها ارز وارد کشور میشه. دلیل بعدی نبود شاکی خصوصی قوی. معمولاً برخورد با تخلفات سایبری نیاز به شکایت رسمی و پیگیری مستمر دارد. اگر افراد یا گروه‌های آسیب دیده پیگیری قضایی نکنند، این مسئله در دستور کار قرار نمی‌گیرد. دلیل بعدی ترس از جلب توجه بیشتر به این کانال ها هستش. برخی نهادها ممکن است فکر کنند که سرکوب مستقیم این کانال ها باعث جلب توجه بیشتر می شود و باعث ایجاد حساسیت در بین مردم منطقه شود، پس ترجیح می دهند که آنها رو نادیده بگیرند. در روانشناسی ما خوندیم اگر چیزی رو ما ممنوع کنیم بیشتر به سمت اون کشیده میشیم و بیشتر به سمت اون میریم. مثل ماریجوانا در یک آزمایشی که انجام دادن و فهمیدن اگر ماریجوانا آزاد باشه مصرفش نسبت به قبل از اینکه مصرف اون آزاد باشه یا ممنوع بوده باشه، مصرفش واقعا زیادتر بود. فکر کنم در کشور کانادا این آزمایش انجام شده بود و در حال حاضر مصرف ماریجوانا فکر کنم در کشور کانادا آزاد هستش و نسبت به قبل مصرف ماریجوانا در این کشور واقعا کاهش چشمگیری پیدا کرده. و دلیل بعدی ضعف در اجرای قوانین سایبری. اگرچه ایران در برخی موارد نظارت شدیدی بر اینترنت دارد، اما ضعف‌های اجرایی و فنی باعث می شود که بسیاری از فعالیت‌های غیرقانونی در فضای مجازی بدون برخورد باقی بماند. و اینکه امیدوارم که این اطلاعات به درتون خورده باشه. دوست عزیزی که در ویدیوی گذشته سوالی پرسیده بود که چرا ایرانیان روی زمین غذا میخورن، من دلایلشو آوردم، پیدا کردم. اولین دلیل سنت و فرهنگ هستش.
از دوران باستان ایرانیان روی سفره‌های سنتی مانند سفره‌های پارسی یا سفره‌های پلاستیکی که روی زمین پهن می‌شدند غذا می‌خوردند. این روش بخشی از سبک زندگی سنتی ایرانی است. دومین دلیل صمیمیت و احساس راحتی هستش. نشستن روی زمین افراد را نزدیک به هم قرار می‌دهد و حس صمیمیت و همدلی را افزایش می‌دهد، به ویژه در مهمانی‌های خانوادگی. دلیل بعدی فواید جسمانی هستش. نشستن روی زمین به سبک چهار زانو یا دو زانو می‌تواند توانایی پذیری بدن را افزایش بدهد و به درمان بهتر کمک کند. در برخی از فرهنگ‌ها باور دارند که این روش غذا خوردن به بهبود خون نیز کمک می‌کند. دلیل بعدی تأثیر معماری سنتی هستش. در خانه‌های سنتی ایرانی استفاده از مبلمان کمتر رایج بوده و بیشتر از قالی و گلیم برای نشستن استفاده می‌شد. بنابراین خوردن روی زمین نیز طبیعی بود. غذاهای بزرگ و غذاهای متنوع دلیل بعدیش هستش. ایرانی‌ها معمولاً نوع خاصی از غذاها، نان، سبزی و ماست را به صورت خوراکی روی سفره می‌چینند که در بسیاری از موارد میز برای سبک چیدمان مناسب نیست. غذای بسیاری از خانواده‌های ایرانی از میز و صندلی برای غذا خوردن استفاده می‌کنند، اما در برخی مواقع مانند مهمانی‌های بزرگ یا وعده‌های سنتی مانند نهار روز جمعه یا افطار در ماه رمضان، خوردن روی زمین طرفداران زیادی دارد. برسیم به بقیه سوالاتتون. میخواهم بدانم آیا آپارتمان شما تا به حال برای شما بهتر شده است؟ بله، حالا شاید باور نکنید ولی نسبت به قبل حس بسیار بهتری نسبت به این خونه پیدا کردم. شاید به خاطر حالا تغییراتی هستش در این خونه انجام دادم، مخصوصا این گل‌هایی که تازه خریدم. واقعا این گل‌ها رو دوست دارم و هر روز مراقبشون هستم و حتی به یک نفر سپردم که وقتی من رفتم مسافرت هر روز به اینجا بیاد و از گل‌ها مراقبت کنن که پژمرده نشن. عمران، اگر کانال تو حذف می‌کردن یک کانال جدید باز می‌کردی و با چه اسمی میشه پیدایش کرد؟ خب با همین اسم، اگر کانال من حذف شد میتونید با همین اسم کانال جدید منو پیدا کنید. عمران، قرص ضد افسردگی را کاملا ترک کردی؟ بله، کاملا قرص های ضد افسردگی رو کنار گذاشتم و سعی میکنم با دمنوش های گیاهی، با حالا خرید گل و پیاده روی حال رویم رو بهتر کنم که خدا رو شکر نتیجه داده فعلا. عمران، توشکت کجاست؟ خب من وقتی از خواب بیدار میشم توشکم رو جمع میکنم و به اتاق کوچیک میبرم، چون احتمال میدم مهمانی چیزی برای من بیاد و زشت هستش که توشک وسط سالن باشه. وقتی بچه‌های طیبه بزرگ شدن میتوانند پدرشان را رها کنند و برگردند و با طیبه زندگی کنند؟ من حالا کاری به طیبه ندارم، ولی خب کسانی که فرزند طلاق هستن
و دادگاه حضانت بچه ها رو به پدرشون دادن، مادر اجازه داره که فرزندانشون رو در طول هفته چندین بار ببینند و این چه وقتی به سن قانونی رسیدن و دولت این در دادگاه این تشخیص رو داد که میتونن واسه خودشون تصمیم گیری کنن، این اجازه رو میده که انتخاب کنن بین پیش پدر یا پیش مادرشون زندگی کنن. من یک سوال براتون گذاشتم و جواب ندادیم. میخوام با آهنگی که از مکزیک واکنش نشون بدیم. خب این متاسفانه جملتون پیامتون برای من کامل ترجمه نشده و ازتون ممنون میشم که یک بار دیگه پیامتون رو بنویسید. عمران آیا تو شیعه هستی؟ بله، من شیعه 12 امامی هستم. آیا زمانی وجود داشته است که زنان مانند اروپا لباسهای معمولی بپوشند؟ بله، خب همین الان در ایران زنانی وجود دارند که مانند اروپایی یا لباس شیک و مدرن بپوشند و کسانی را هم که در آن داخل کانال ها میبینین کسانی هستند که از لباس های محلی و سنتی منطقه استفاده میکنند و خواهش دارم ازتون که ایران رو در این منطقه خلاصه نکنید. ایران یک کشور بسیار پهناور با مردمان بسیار زیاد و فرهنگ های متنوع هستش. آیا بچه ها می توانند مادر خود را ملاقات کنند و وقتی حوصله‌شان سر رفت به دیدن او بروند؟ بله، خب میتونن. اگر بچه ها دلتنگ مادرشون بشن از پدرشون میخوان که اونها رو به دیدن مادرشون ببرن یا به مادرشون زنگ میزنن تا به دیدن اونها بیان. چرا زنان جوان و زیبای کوچ‌نشین همگی سیاه‌پوش هستند؟ خب من دلیلش رو بهتون گفتم. هرچه سن افراد بیشتر میشه تمایل به پوشیدن لباس‌های تیره افزایش پیدا میکنه. دلیل بعدی این است که وقتی یک نفر از فامیل‌های ما فوت میکنن، اکثرا مخصوصا زنان جوان از لباس‌های تیره استفاده میکنن و تا حدود 1 سال یا چندین سال از لباس‌های تیره استفاده میکنن. دوست عزیزی نوشته چرا ما نمیتوانیم مردمان سیاه پوست کشور شما رو ببینیم؟ بهتون گفتم مردمان سیاه پوستی که در کشور من زندگی میکنن اکثرا در استانهای جنوبی زندگی میکنن و به ندرت پیدا میشه کسی از سیاه پوستان عزیز در استان ما پیدا بشه. نوشته چرا با پول نوشته چرا همیشه از کارت بانکی استفاده میکنیم و از پول نقد استفاده نمیکنیم؟ خب چون واقعا ارزش پولی کشور من بسیار پایین هستش و اگر بخوام با استفاده از پول نقد خریدی انجام بدم
باید یه چگونی از پولهای کشورم رو با خودم هم کنم که بتونم چیزی خریداری کنم که اینقدر متاسفانه بیارزش شده. آیا دندانپزشکی خدمات جناب قیمتی است؟ بله، دندانپزشکی واقعا در ایران جون قیمت هستش و حتی چند تا از دندونای خودم هم خراب شده، چه تصمیم دارم در ماه آینده اونها رو درست کنم. خب دوستان، منم بقیه وسایل رو آماده کنم و برای فردا صبح آماده بشم و قول میدم که فردا شب به تمامی سوالات شما پاسخ بدم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پر از موفقیت، پر از شادی و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.